چیستی؟ از کجا اومدی؟ کجا میخوای بری؟ اسم بچه میشود جواد. جواد! جواد! صدای مژگان بودو بریم. بریم. اومدم واسه کتاب بخونم که حوصله‌ات سر نره. اگه به من میگی مامان صدیقه، اگه واقعا منو دوست داری، مگه توقع ازت دارم؟ یه بار دیگه بلند شو، رو پای خودت وایسا، به من به همه ثابت کن که میتونی. همین بلدی بنویسی صدیقه؟ نه، چه شکلیه صدیقه؟ این شکلی چه بامزه، خوبی؟ یه آدمی بشو که خودت به خودت افتخار کنی، همه بهت افتخار کنن، حتی مادر مرحومه. عمو کریم، جواد جوادی. مسعود تابش، هم رشته‌ای، هم گرایشی، هم کلاسی. درست که خیلی صف دوست داری داداش، موتور زیر پاته سر کوچه نونوایه بپر، دو تا نون بربری بگی بس. سمتمون دراجه می‌کنی؟ آی جواد جوادی، مسته رفیق، بابا میدونم حوصله‌تو سر بردم، بیا حداقل افتخار بده تا دم خونه‌تون برسونمت. آقای مسعود تابش، من خونه‌ای ندارم، تو پرورشگاه زندگی میکنم، خیال راحت شو. بله، یه ورودی داشتیم. آقای جواد جوادی. بله، انگار اسم امیل بازیگر شهر جهرم حیوان جوجه جامدادی پلاس. بچه‌ها قاسم. قاسم بچه‌ها. نگاه کن چی کار کرد مردی که دیوونه. اگه دندون من شکسته باشه به خدا میرم دیه میگیرم ازش. مسعود موافقی برگردیم خوابگاه؟ این الان فکر میکنه ما ازش ترسیدیم. باز شروع کردیم، باز شروع کرد. آقا جون بذار هر فکر رو دوست داره بکنه، جونمون که مهمتره. دو سه روز بریم خونه ما، اونم تنها باشه خودش آدم میشه. بابا من روم نمیشه بیام خونه شما. چقدر تعارف میکنی تو جواب ما نیستن، رفتم مسافرت. بعدش هم اگه بشنم من مهمون دارم، خودش رو به اولین پرواز میرسونم. یا مثلا میخوای زنگ بزنم بیام؟ باور کن اگه زنگ بزنی همین الان من میگردم خوابگاه. خیلی خب بابا، باشه. اصلا راست میگی، محبتشون یه ذره منو سوسول کرده. آره ولش کن. شب یکی از عیبای خودتو دیدی. من نمیفهم چی میشد من یه خواهر برادر داشتم. ای میگن تک فرزندی، تک فرزندی. چیه تک فرزندی؟ بیا الان نمونهش بدم چی شدم. به نظرم تو که این همه حرف از تنهایی و همدم و این چیزا میزنی، باید قدر پدر مادرتو بیشتر بده. بعد حالا جالبه مثلا بهونه شون چیه؟ میگن که ما میخواستیم تمام محبتمون رو خرج تو یکی کنیم فقط. به نظرم زحمتشون هدر رفته. باری که الله، چه عجب آقا جواد خندی. اب نداره، تو منو مسخره کن، بخند، حالت خوب باشه، اوکی. به قضا چی بگیریم؟ خونگی باشه یا مثلا فست فود و اینا باشه؟ زنی بزنم بیرون بیارم. نه بابا، یه املت درست کن میخوریم دیگه. به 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 آقا جواد، ببین چیکار کردم واسه رنگ و لعابشو ببین. هیچ جا اینجوری پیتزا پیدا نمی کنی. یه چیزی برات درست کردم که قشنگ انگشتات هم باهاش می‌خوری. نگاه کن چه بویی داره. رنگشو ببین، سبزیجات که دوست داری. دست درد نکنه برام. زرد بخور یا مشکی؟ فرقی نمی‌کنه. خود تو زرد بخور، من مشکی می‌خورم. بخور دیگه، تعارف نکن. یادش بخیر، تو خانه خورشید که بودیم، عمو کریم شنبه ها بهمون ماکارونی میداد، یک شنبه ها قرمه سبزی. چقدر زود گذشت. اصلا هر روز هفته طعم به خصوص خودشو داشت. اصلا ته دلم خالی شد. غذای دانشگاه رو نخوردی. وقتی بخوری قشنگ میفهمی چون جمعه شنبه با هم یکی میشه. تو حالا کسی بهت گفته بود اصلا شعور شاعرانه ای نداری؟ آره خیلی ها گفتم، مخصوصا خانمای محترم. خوب بچه‌ها.
بزن فردا بابا. به خدا این دفعه آخره که اومدم. خیلی برای مهمه. سال هاست که برای مهم نیست. جدی؟ آره. این زدن من تو رو اذیت میکنه. اصلا واسه چی من پیشنهاد سفر میدی تو؟ من به اینجا رسیدم. میفهمی؟ من نمیتونم تو این جهنم زندگی کنم. نه بابا. اگه خیال کردی به همه راحتی ولت میکنم که هر قدری دلت خواست بکنی کور خودی کور. فهمیدی؟ تو خجالت نمیکشی؟ آبرو منو جلو اون همه آدم بردی. چیه جهنم؟ من نمیتونم با تو زندگی بابا. کنم. میفهمی؟ بابا. به جهنم که نمیتونم زندگی کنیم. چی میگی؟ چی از اینو من میخوای؟ مهمون داری. این دیگه چیه؟ من دور رفتم مسافرت اینجا رو کردی کاروانسرا؟ چه طرز حرف زدنه؟ مامان بابا چرا اینجوری داره حرف میزنه؟ مادرت مرد میفهمی؟ جفتتون دست از سر کچل من بردارید. من نمیتونم با تو زندگی کنم. اینو میفهمی؟ من خستم از تو. ببخشید. کجا میری جواد؟ وایسا. جواد وایسا. مسعود جان مزاحمت نمیشه؟ نه بیا بریم اتاق من. باور کن مزاحمت. بیا بریم اتاق من مزاحم نیست. کجا؟ مگه اینجا طویله است؟ من تو رو گشتم اینجا مراقب این خونه باشی. اگه این اومد چیزی این بالا برداشتن چی جوابشو میده؟ جواد. جواد وایسا میرسونم. جواد. باشی میری با ماشین من؟ سویچو به من بده بعد برو هر غلطی دلت میخواد بکنی بکن. اگه بابا با این ماشینت. جواد یه دقیقه وایسا. جواد یه دقیقه وایسا. بابا با تو هم یه دقیقه وایسا. من دیگه نمیخوام شما رو ببینم. حالا کجا داری میری؟ لابد میخوای دعوتم کنی به خونه ای که میخواد توش سونا بسازی. لابد میخوای نمیدونم با اون ماشین کلاسیک منو ببری. بابا بلم کن دیگه. یه دو دقیقه صبر کن من برات توضیح بدم. من نمیخوام شما رو ببینم. آقا دروست. حالا تو فکر میکنی من دارم بهت دروغ میگم. آقا کجا؟ جواد یه دقیقه وایسا. آقا یه لحظه نرو. آقا بفرمایید. جواد یه لحظه صبر کن من باهات حرف بزنم. جواد یه دقیقه. میشه لطفا نگه داری؟ شرمنده اینجوری شد. تابشه یه زمانی گروبی هایی داشتم. آب رو ایسیتمون رفت. الان کجا داریم میریم؟ داریم میریم کتاب بخریم. این موقع شب کتاب بخرید؟ الان تنها چیزی که میتونه منو آروم کنه کتاب. حالا برفرض که کتابم خریدیم بعدش کجا میخوایم بریم؟ خب معلومه دیگه میریم خوابگاه. خوابگاه؟ ببین من اصلا این قاسمو ندارم و میز... مسعود منم حوصله تو رو ندارم. لطفا ساکت باش. سلام آقا شرف. سلام جواد. جوادی من بهت نگفتم اینجا مقررات داره. چرا آقا فرمودی؟ کمک جوادی نوا بیایی. عرض کنم خدمتتون که یه مقدار وسیله داشتیم. وسیله رو خودش تنهایی نمیتونست بیاره. خیلی سنگین. نمیشه شما بفرما. شما برو. آقا این اینا خیلی سنگینه. همین امبار شما میتونی بری. شما نمیتونی بیاش. بیا برو. آقا اینا سنگینه نمیتونه اینا رو ببره. عرض کردم من حوصله ندارم دوباره بری دعواتو میش خود بیرجندی. من حوصله کوتاه‌کاری ندارم. آقای فاطمی میندازت بیرون انبار. نه نه من ما اصلا داریم میریم که آشتی کنیم اونجا. نمیخوا شما خودت برو. شما بیا برو بیرون. یه لحظه بگیر. سنگینم حسود. یه لحظه خسته نباشین. شبتون بخیر. خسته نیست خوابم میای. دیر وقت نه ساعت اداری گذشته. درست. استاد من براتون جبران میکنم. استاد من نیستم. میگای اون میگم پروفسور شرف. ولی خب حالا دیگه بله. لطف داره پروفسور. اگر که شما لطف کنین اجازه بدین من نمیشه. مقررات نمیشه. دستبال من بسته مقررات. من جبران میکنم براتون. چطور میخوای جبران کنی؟ هر جور که شما بگید. سرویس بهداشتی میشه بشوری؟ سرویس بهداشتی بله میتونم بشورم. همره. حالا سعی میکنم همه رو تموم کنم. بله کی؟ یه به زودی خیلی سریع. اگه دعواتون شد چی؟ نه اصلا دعوامون نمیشه. من اگه کتکت زد نه سر صدا شد من بدبخ شدم. نه نه اصلا نه دعوا نه سر و صدا هیچی. من قول میدم پس که هیچی نباشه.
سرویس ها رو که جستی اگرم کتک کاری شد دیگه تو با صدا آهسته کتک میخوریم بعد میام میری. بله بله کاملا همین انبار همین انبار من قول میدم. برو. خیلی سپاسگزارم ازتون، شبتون بخیر. همین انبار همین انبار. خیلی ممنون، زحمت کشید. خیلی سپاسگزارم. سلام آقاست. باز که اومدی؟ اینا چیه؟ چیه؟ کتابه دیگه. اه؟ من فیدانش من کتابه منه. داداشم اون کرم کتابه، زیاد کتاب میخونه. ریختش نمیام. آموش کنیم به کپی قلور بازی بازه کنار، مؤدب باش. مؤدب نباشم چی میشه؟ آقا چرا دعوا میکنی؟ یه مسئله ساده است، با هم حرف میزنیم حلش میکنیم دیگه. دانشجو جواب باید شب زود بخوابه تا صبح سر حال باشه. اگه میخوایم بری سر زمین صبح کله سر. منظور با من این بچه تیرونی سر زمین کار کردن غیرت میخواد، کار هر کسی نیست. آقا من با شما نبودم که، شوخی کردم، به خودت نگیر، ول کن. خاموش کن، ما عادت دارم ساعت 10 شب بخوابم. خب ما هم عادت داریم ساعت 12 شب بخوابیم. مشکلی داری؟ بله مشکل دارم. لا اله الا الله. ای بابا خاموش کن، خاموش کن. ببین این حرف آدم هایی شیفا میره آقا، جرف رو میارن. بیشتر بیرونه میره. اصلا ما تابشی ها اساسا خیلی آدم های منطقی هستیم. خب بعد الان تو داری زور میگی. جواب زور بودی هم زوره، زوره. بچو پاد، بچو پاد. بچو پاد، بچو پاد. شگریه این چه خبرتونه؟ خواب بعد باشه رو سرتون نکبتا بگیرم بخوابه. چیکار داری میکنی؟ بله چیکار داری میکنی تا کمر خم شدی تو جبه؟ دنبال چی میگردی؟
حواسم بهش بود، آقا داره دزدی میکنه، من بیدار بودم. نگاه کن، ببند دهنتو. آه دزدی میکنه. آقا جواد اینجوری نمیشه. من بعدم آقا شرف رو صدا کنم بیاد. آقا شرف، من تکلیفم رو با این روشن کنم. قلدری میکنه، یقه میگیره، دزدی هم میکنه. آقا شرف بیا اینجوری دزدی. دزد. آقا دزدی کرده، من دیدم. اگه یه نفر دیگه بگه دزدی کرده دهنشو گیر. ساکت باش آقا، ساکت باش. این همه شاهد داره برای شما وایساده. بارها گفتم، واسه بار آخر میگم. تو این خوابگاه خط قرمز من دزدیه. آقا اینا دست به یکی کردم. صبح منو از بالای تخت کشیده پایین، خودش رفته بالا. با قیافه از روش نگاه نکن. بفرما تحویل بگیر. شما اجالتا بفرما بیرون تا من تکلیف اینا رو مشخص کنم. بفرمایید. شما چون فکر کردین من بچه شهرستانم، غریب کشی میکنی. آ چی میگی شهرستان؟ این همه آدم از شهرستان اومدن دیگه. ساکت باش. اینجا هیچ کس حرف زیادی نمیزنه غیر از آقای فاطمی. ساکت باش. نه شما ساکت نباش، بفرما. شما خودت چیکاره ای؟ بنده کمک جوادی. یعنی چی؟ همراه جواد جوادی. باری کلا. بله. بعد شما دیدین آقا دزدی کرد؟ بله. من دزدی نکردم. ساکت باش. منم دیدم. ما هم اتاقیم. اینجوری نمیشه آقای حقی. باید زنگ بزنم حراست، تکلیف شما رو مشخص کنم. نه. نیازی نیست آقا، نیازی نیست. من خودم میرم. نامردا، عطای دانشگاه کنده باش. همتون رو گل میگیرین. حال ببین. این دزدی ولی عصب نداره. یعنی حالت عصب داره. عصب نداره. آقا زنگ نزن. زنگ بزن. باید قبول کنه خوب نباشه. این همه زحمت بکش، سردمی کش آوازی عرق بریز اون گرما. آقا سن یه لحظه سر کن، به حرف من گوش بده، خواهش میکنم. آقا سن الان شما عصبانی؟ یه لحظه من با پنجاتم آمدم تهران، پنجا درس میخونم از منطقی محروم. این همه راه. آقا من غلط کردم، اصلا درس میخونم. ببخشید آقا من غلط کردم. تو بکنم من اگه دوست من غلط بکنم شما بگم دوست. آقا ببخشید یه لحظه رسم مهمون نمادی نیست. بچه زرنگی تهران حتی با دوشگاه دیگه بخشیدم. الان تو با عقل خودت جور در میادی که با 150 هزار تومان بیاد دانشگاه؟ مسعود همه که مثل تو بچه پولدار نیستن. بالاخره یه سری هم وضعشون خوب نیست. بیا حاضرشو بریم دنبالش. چی میگی؟ یعنی چی؟ بیا لباس بپوش میریم دنبالش. جواد آقا شانست زده جوادی، من نمیفهم تو چه اصراری داری حتما خرابش کنی. تموم شد رفت. آقا این بیچاره اصلا تهران رو نمیشناسه، پولم که نداره. بعدا آقا این بولدوزه برگرده هر روز با یک از بدن تو بعد ببری اهدا کنی، اینجوری تموم میشه تا آخر ترم. الان ما مطمئنیم این دوز بوده؟ نه مطمئن نیستیم. اگر الان کاری نکنیم من تا آخر ترم آب میشم. آقا این برگرده تو امنیت جانی نداری یا کاری دیگه؟ یهود یه شب دید بالش برداشت گذاشت رو دهنت خفت کرد مردی. میشه اینقدر قضیه رو گندش نکنی؟ اون بعد دارم واسه هر چیزی میگه وایس دیگه ایران ره. اون خیلی مظلومه، من دلم واسش کبابه الان. ببین من باج به شغالم نمیدم، چه برسه به اینی. فکر کردم چون قلدره همه باید ازش حساب ببرن. نه خیر آقا اینجوریا نیست. میشه به جای اینکه هم دانشگاه یا تو با انواع و اقسام حیوانات مقایسه کنی راه رفاقت رو پیدا کنی؟ آره حتما من با اون کینگ کونگ رفیق شم. اصلا محاله، فکرشو نکن. آقا اصلا ببینم تو کجا میخوای دنبال این بگردی تو این شهر درندهش؟ نمیدونم واقعا. من میرم باهاش آشتی میکنم. آقا میرم آشتی میکنم چیه؟ یه حرف خودتو میزنی. آقا من با اون آشتی نمیکنم. اصلا یه چیزی اومدیم توافق شما، این مذاکرات شما به نتیجه رسید. اون وقت این مسعود من میرم باهاش آشتی میکنم. جواد دلمو شکستی، من دوز نیستم. با یه مش بزن تا دلم آروم شه. باشه اگر دلت آروم میشه بزن. اگه آروم میشه بزن چیه؟ بعدی دخالت نکن. بزن آقا حسین.
اصلا آخر سر نگفتی داشتی چی کار میکردی؟ دنبال کتاب جنایت مکافات میگشتم. آخه تو کتابات دیدمش. خیلی وقت آرزوی خوندنشو دارم. گفتم ازت قرض بگیرمش. نصف شب؟ حداقل یه کتاب کمیاب میگفتی هم باور میکردم. جنایت مکافات که تو همه کتاب فروشی ها هم. طرفای ما نبود. نزدیکترین کتاب فروشی به دیمونم از کارتون تو کمتر کتاب داشت. خب از همین تهران میگرفتی. این ریگ ریخته. رفتم بخرم ولی 18000 تومان بود. خب من کلا با 150 تومان اومدم تهران. نگاش داشتم واسه مخارج و کتابای درسی. یعنی بابا تو رو با 150000 تومان فرستاد تهران؟ بابام خیلی وقت عمرش داده به شما. اگه دائم حمایتم نکرده بود الان اینجا نبودم و مجبور بودم سر زمین کشاورزی پدرم کار کنم. دمه دایید گه. خدا بابا تو بیام مرزه. خیلی ممنون. خدا رفتگان شما رو هم بیام. برای منم مثل همه آدم ها هر روز که میگذشت یه صفحه جدید به کتاب زندگیم اضافه میشد. آخرین صفحه های اون روزا قاسم و مسعود بودن. کم کم دلم به حضورشون اخت پیدا کرده بود. دوست داشتم بهترین داشتامو باهاشون تقسیم کنم. ولی خب من از مال دنیا فقط کتاب داشتم. اونشب فهمیدم علاقه قاسم به کتاب و کتابخونی تنها و بچه مشترک بین من و اون بود. برای همینم تصمیم گرفتم که اون کتابو بدم به قاسم. انگاری دنیا رو بهش داده بودم. قاسم حال خوبی پیدا کرده بود و کم کم دست از لجاجت و بدقلقیاش برداشت و شد یه دوست با معرفت و همراه. شد یه همدم. یه رقیب کم نظیر تو کتابخونی پیدا کرده بودم. رفتار قاسم خیلی خاص بود. حتی محبت کردنش هم سبب سیاه خودش رو داشت. مسعود! مسعود بلند شو! چقدر میخوابی؟ پاشین دیگه یخ کرد! قاسم که به رفاقت با من و مسعود مطمئن شده بود یه روز سفره دلشو برامون باز کرد و ما رو دعوت کرد تا پای خاطرات و گذشتش بشینیم و ما هم بغچه دلمونو براش باز کردیم. چای تلخ و شیرین زندگیامونو تو فنجون دل کوچیکمون ریختیم و شدیم محرم اسرار هم دیگه. دلمون به هم قرص بود. غم و شادیامونو با هم تقسیم کردیم. توی ایستگاه دوستی و رفاقت هم سفر هم شدیم و پله‌های زندگی رو با هم بالا رفتیم و دست هم دیگر می گرفتیم. توی درس خوندن کمک هم بودیم. دیگه وجود اون رفیقای نازنین جای خالی یه عمر تنهایی رو تو دلم پر کرده بود. به خاطر علاقمون به پرواز بعد از یه مدتی همگی با هم تصمیم گرفتیم تغییر رشته بدیم. بریم دانشکده هوافضا، اونجا با هم ادامه مسیرمون رو بریم. تو همه حال کمک هم بودیم. از درس و مشق و دانشگاه بگیر تا مشکلات هم بگیر. لحظه به لحظه کنار هم بودیم. پشت درست رو بکن. بیدارم داشتم فکر میکردم. قاسم به نظرت این چی میگه؟ من رسا تو برگش پذیره یه بیدر رو در تو بیدر. مهر این دوستی انقدر تو دلمون ریشه دونده بود که اگه یکیمون تب میکرد اون دوتای دیگه میمردن. نمیذاشتیم دلمون چرک بمونه و به کمک هم خستگیامون از روح و روان هم دیگه میشستیم. انگار داشتیم با هم به یکی از هدفهای زندگیمون میرسیدیم. تا اینکه تابستون از رو رسید.
قاسم رفت دلاباد تا سری به دل و دلدار بزنم، مسعودم راهی زندگی خودش، من موندم و خوابگاه خالی دانشجویی. باز دوباره تنها شدم، بی کسی و غم تنهایی. موج موج غم خاطرات گذشته تو غیبت رفیقام دوباره پررنگ شدن و برگشتن سراغم و شدن بختک تنهایی. خسته نشدی اینقدر اینجا وایسادی پسرم؟ نه. تو میدونستی آدم بزرگان میترسن؟ از زیر زمین؟ نه از زیر زمین، ولی از خیلی چیزا میترسن. تو از چی میترسی؟ منم خیلی وقتا ترسیدم. من میترسم آدمایی رو که دوستشون دارم و از دست بدم. انگار روزا کش اومده بودن و نمیخواستم بذارن که شب بیاد. وقتی هم که شب از راه میرسید، حالا نوبت اون بود که تلافی کنه نیومدن روز رو. من که یه عمر تنها بودم، از تنهایی میترسیدم. لحظه شماری میکردم تا تابستون تموم بشه و رفقای عزیزم برگردن و دوباره دور هم جمع بشیم. جمع بشیم تا دوباره با قهر و آشتیای دلنشینمون زندگی که سالت بارمونو فراموش کنیم و مسیر دانشگاه و درس رو ادامه بدیم. من به مامان صدیقه قول داده بودم آدم مهمی بشم. از طرفی هم باید سعی میکردم تا به کسی که سالها دلتنگش بودم برسم. مشکان. کسی که بعد از صدیقه و مادرم تنها انگیزه نفس کشیدنم بود. تو الان تنها نقطه روشن آینده من. اگه ما بریم تو بازم منتظر من میمونی؟ آره. مطمئن؟ مرد و حرفش. کجا؟ سلام آقا شرف، احوال شما؟ سلام لا اله الا الله. این وقت شب، این موقع سال، ما تابستونم از دست شما آسایش نداریم. یه چیز جا گذاشتم. چی جا گذاشتی؟ رفیقم. نکبت، فیلم زیاد نگاه میکنی. تو نمیخوای رفیق جا بذاری، تو کتکشو نزن، نمیخوای رفاقت بکنی. چش، برم. برو. رفیقم چیا گذاشت؟ در کلبه ما رونق اگر نیست، صفا هست آقاسه. آنجا که صفا هست، در آن نور خدا هست. شوهرم شده آقا جواده. بله، بسید. خوش اومدین آقاسه، صفا بودید. خیلی دوست گردید. قربان شما. بابا جمع کنین اینا رو دیگه، شبیه مرغ شدیم اگر تخم مرغ خوردیم. آقا مسعود، تو اینجا چی کار میکنی؟ براتون غذا گرفتم. البته شرمنده ها، دیر رسیدم، قارچ و پنیرش تموم شد، مجبور شدم فلافل خالی بدم. دست در نکنه، بفرما. بیا دیگه، بیا. قاسم تو چی؟ چی؟ میگه کیو دوست داری؟ بگو دیگه، خجالت نکش. بابا بگو دیگه، بگو، ناز نکن، بگو. به سر خجالتی نمیشه که. دختر دایمو. همون دایی که پول سفر تو داد بیایی تهران؟ قرار مدارم گذاشتی؟ قراره برم عرضش کن. خودم به دایم گفتم. سرخ و سفید شدم تا گفتم. ولی گفتم. دایم رویش خواستگاری باز نمی کن. دایم که برم و عرضش کن. باری کلا دایی. داری کرده، به این میگن دایی ها. اسمش چیه؟ مادر. اسم عروس خانم رو گفتم. البته ببخشید و جسارتم، معذرت میخوام. عطیه. انشالله که به هم برسه. واجبادم که انشالله به مژگان خانم برسه. ما مالایی مثلا به یکی برسیم دیگه.
شام. تو برو بهش بگو، من که اصلا نمیتونم. معلومه که بهش میگم، به گلی مثل دردش میترسم، قیمتی سوسیور. باری که الان چی میگی حالا؟ همینجوری. خب چجوری؟ بگی آقا جواب، ما میخوام از اینجا بریم. خب کجا میخوایید برید؟ میخوام شام بخوریم. تو نمیای؟ نه. خب بریم پیاده روی. نه خیلی کار داره. خسته نباشی، کمک نمیخوام. شما خسته نباشی قربونه، فدات شم. باشه فعلا. بگم بگم میتونی بود؟ اینجوری مقاسی بهش بگی؟ خاطر خوب کنی؟ مراهاتشو گرم. باری کلا دمت گرم که مراهاتشو کردی. فکراتو کردی؟ این دیگه جایی برای ما نیست. از رای دارجان بیابی خوش شده. ما مجموعه چند تا خانواده زیر پال خوب بگیر. اصلا بهش میگی؟ ما میریم. یا با او یا بدونیم. چی میگی تو؟ جواد دیاد من نمیام. اونگر حالید نیست. اینجوری علکی بهش میگیم؟ تو راضی بشی بیا. من علکیش هم نمیگم. ای فکر روزه نشده. مشگان میخوای آقا اینجا بمونه زیر باش علف سبز شه. آقا جان حالش خوب نیست، یه دقیقه هم نمیتونم اینو تنها بذارم، میفهمی؟ او باید تکلیفشو با خودش روشن کنه. میفهمه نمیفهمه؟ تو جمع کردی دنبال ستاری وقتت میگردی. ای روزگار، ستاری وقت من که خیلی دور از اینجا. اوه چی شده؟ ستاره بخت چی میگه؟ دو روز رفتی بیرجن برگشتی چی با کلاس شدی؟ لفظ قلم حرف میزنی؟ صور فلکی رو داری سرچ میکنی؟ آقا سم چه خبره؟ به مادرم گفتن تکلیفم رو روشن کنی. تکلیف چیو؟ رفتیم عطیه رو نشونش کردیم. عطیه رو نشونش کردیم؟ جون من راست میگی؟ مرگ من. آقا مبارک. مبارک آقا. از یه عروسی افتادی. آقا جواد شنیدی؟ از قافله عقبی ما. بسر جوادی. آقای جوادی. ولش کن بابا. بسه تو حال خودش باشه. فقط با یه راه پیدا کنیم که از اینجا بریم. ما که میریم چه با او چه بدون او. او وقتی بریم ما جزو خانواده شیم باید با همون بیاد. تو که پاپا میای؟ ای پاپا میای یا نه؟ پاپا میای؟ باز کن. چی میشه اینجا ما درس بخونیم؟ این هلنده؟ قصر هلنده؟ آره اینجا رو نیا کن، پاریس. نه نه هلند هم هلند بهتره. اینجا اگه تو بدی احتیه چی میشه؟ وقتی داشتید لباس میشستید حرفاتون رو شنیدم. خب کارم که درست بشه اونم با خودم میبرم. اصلا به خاطر خوشبختی اون میخوام برم. با ما میای؟ من یه شرط دارم. شرط؟ چه شرطی؟
من اگر بخوام برم خارج فقط میرم پورتلند. کجا؟ پورتلند. کجا هست؟ آمریکا. پس چایمونو بخوریم میریم. مرد حسابی یه جوری میگه انگار تا سر کوچه میخوایم بریم بیاین. باشه همگی با هم میریم پورتلند. آقا همگی با هم میریم پورتلند چیه؟ مگه میخوایم دربن برگردیم؟ مگه میشه هر ستامون یه کشور با هم راه بده؟ من فکر اونجاشم کردم. فقط کافیه طرح مقالی چیزی همچی خفن و دمپر کنم. واسه دانشگاهی اون ارائه بدیم و وقت واسه هر ستامون پذیرش میاد. آه به همین راحتی. همین راحتی. خب اومدیم واسه هر ستامون پذیرش نیومد. بله چیکار میکنیم اون وقت؟ مثلا ما نخبه ایم ها. کلامون خوب کار میکنه. یه راه حلی پیدا میکنیم. البته بعدم نمیگه ها. ما که تا فوق لیسانس کلی زمان داریم. تا اون موقع میتونیم روز 3-4 تا مقاله و طرح خفن و همچین دمپر کن فکر کنیم ها. حله. حله. از اون روزی که تنهامون گذاشتی من از این خونه بیرونم نمیرم تا دل و پس دل تنگیم نباش من